نشسته بودیم بعد امیدی رو دخترش شروع بودن یادم نمیره اگر فایده ای دیگه اصلا فایده ای نداره گویا اینجوری نیست رفته تو بهش گفتم من
خلق شده الان اینقدر دوربین باید کنم که کار درسته من دوربین مخصوص برای her şey diyorum tecrübe. آره نمیارده ama yavaş هی گفتش اینم مرد اونم مرد اینم مرد اونم مرد آخرش ما چی نه اتفاقی شو محسن آخر شب
Yeah. Bir tane. واقعا ترکیل است. عباسی ریز بلش کن.